سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدی. طرز تهیه نان فوق‌العاده خوشمزه کدو حلوایی. اول کدو رو خرد کن و پوستشون رو بگیر. بعد تکه های کدو رو به همراه مقدار کمی آب 20 دقیقه رو حرارت بذار تا نرم بشن. بعد این مدت کدو رو که نرم شده با چنگال یا گوشت‌کوب له کن. و بذار کنار تا به دمای محیط برسه. شکر قهوه‌ای رو تو شیر داغ حل کن. کلاً اضافه کردن شکر قهوه‌ای اختیاریه، میتونی راحت حذفش کنی. بذارش کنار تا شیر ولرم بشه. حالا 300 گرم آرد رو توی ظرف بزرگ علک کن. نمک، شکر و ادویه‌جات رو اضافه و مخلوط کن. اضافه کردن ادویه‌ها یعنی زنجبیل، دارچین و جوز هندی هم اختیاریه. حالا مخمر فوری، شیر ولرم و پوره کدو رو هم اضافه کن و با قاشق هم بزن. بعد مخلوط شدن میتونی اگه خیلی هنوز خمیر شله کمی دیگه از 50 گرم آرد اضافه کنی و با دست ورز بدی. ولی در کل خمیر چسبناکه. حالا تکه‌های کره همدمای محیط رو بذار وسط خمیر رو با دست یا دستگاه ورز بده. اولش خمیر کمی رو مخه، سر میخوره، از هم میپاشه، تکه تکه میشه، ولی بعد حدود 10 دقیقه ورز دادن خمیر خیلی نرم و لطیف میشه. میتونی از مقدار کمی آرد باقی مونده کمک بگیری، ولی اگه زیادی اضافه کنی خمیر خشک میشه. در نهایت خمیر خیلی نرم و مرطوبی به دست میاد که دیگه به دست تمیز نمیچسبه. خمیر رو بپوشون و برای حدود 1 ساعت استراحت بده. بعد استراحت اول هوای اضافی خمیر رو بگیر و بعد به 4 قسمت تقسیمش کن و هر قسمت رو جدا گلوله کن. وسط چونه ها رو با فشار یه وسیله مثل بطری یا ته استکان کمی گود کن. حالا به صورت شعاعی 8 تا برش در خمیر ایجاد کن به شکلی که قسمت گود وسط برش نخوره. حالا نوک این برش ها رو دوتا به همدیگه بچسبون. اینطوری نون شبیه یک کدوی کوچولو میشه. نونا رو بپوشون و برای حدود 1 ساعت دیگه استراحت بده. تو این فرصت هم فر رو در دمای 190 درجه گرم کن. بعد استراحت کمی شیر روی نونا بمال. و نونا رو برای مدت 15 تا 18 دقیقه تو دمای 180 درجه بپز. این نون خیلی نرم و مرطوبه. مثل اسفنج رطوبت رو تو خودش نگه میداره و تا 3 روز تو ظرف دربسته یا پلاستیک تازه و خوشمزه میمونه. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و شیر یادت نره. سابسکرایب کانال هم خیلی کمک بزرگی برای منه. نوشه جان.